ای خواهر مسلمان، یک لحظه اندیشه کن. گشت معشوق صد کس، نام خود را پست مکن. والدین تو دارند در دل آرزو و امید. به حرمت خداوند سر آنان خم نکن. با مردهای بیگانه مکن واخوری اصلا. الله گفت بر توی زن با مرد آشنایی مکن. در بین یک زن و مرد سومین این شیطان است. هوشیار باش توی زن، حیات خود خوار مکن. در این عمر 2 روزه نگه دار ناموسی خویش. خواهی حیات خوشبخت، 5 وقت نماز ادا کن. باور مکن به هر مرد او کی داند عشق چیست. گشت عاشق مالش، خود را غلامش مکن. خداوند است مهربان، بخشنده است و رحیم. به هر گناهت ای زن بیا امروز توبه کن. به هر گناهت ای زن بیا امروز توبه کن. ای خواهر مسلمان، یک لحظه اندیشه کن. الله گفت بر توی زن با مرد آشنایی مکن.